برف و باران از کدام حساب پیدا می شود؟ مکان پیدایش باران این اقیانوس اتلانتیک به حساب می رود. اقیانوس اتلانتیک وقتی که در فصل بهار آب زیاد بخار می شود، از همین حساب ابرها پیدا می شود که ابر این سبب باران بردن به حساب می رود. دولت هایی که در نزدیکی این منطقه هست، مثال اروپا، در اینجاها بسیار باران می بارد و در آسیا میانه باشد تا دولت های ما تاثیر باران نهایت کم می شود. در آنجاها اگر در دوام سال 400-500 میلیمتر بارد، تا به ما باشد تا 200-150 میلیمتر آمده می رسد. مکان پیدایشی برف باشد این ارکتیک، یعنی که اقیانوس یخبسته شمالی. در اینجا که این منطقه مکان پیدایشی برف است، در اینجا حرارت دائما مینوس است، یعنی که منطقه یخیسان به حساب می رود و از همینجا سر کرده برف پیدا می شود. چقدر که از این منطقه دور شده می گیرد، همانقدر برف کم باردن می کند.